خب ترکیب تیم رئال مادرید هم ببینیم: نواس، کارواخال، راموس، واران، رونالدو، کروس، بنزما، مارسلو، کاسمیرو، مودریچ. و بحث برانگیزترین اتفاقی که همه منتظرش بودن این که ایسکو بازی میکنه یا گرت بیل. در نهایت معلوم شد که ایسکو در ترکیب اصلی قرار گرفته. حرکت میکنه کارواخال، رونالدو و توی دروازه اولین ضربه در چارچوب و گل برای کریس رونالدو. ساندرو تو بستر میذاره، مودریچ تو گواهی خوب، یعنی کارواخال موقع بازیکن رئال مادرید میکنه، مودریچ ساندرو انجام میده و گل سوم کریس رونالدو به ثمر میرسونه. چه تیمی این رئال مادرید، متخصص لیگ قهرمانان اروپا. دوودسیما نزدیک و نزدیکتر داره میشه و بوفون نگاه کنیم